امروز گرفتاری امت اسلامی در چیست؟ در تسلط فرهنگ غربی بر اوست، در تسلط اقتصاد غربی بر اوست، در تسلط سیاست غربی بر اوست. گرفتاری های ایناست دیگه. یعنی چیزی امروز در بسیاری از کشورهای اسلامی چیزی به نام هویت اسلامی وجود ندارد. بله، مردم مسلمانن، نمازم میخونن، روزه هم میگیرن، شاید زکات هم میدن، اما مجموعه جامعه هویت اسلامی ندارد. یعنی یک شخصیتی، یک حقیقتی قرار گرفته در مقابل کفر، حقیقت کفر، حقیقت طاغوت، چنین چیزی وجود نداره. لذا شما میبینید اونا دخالت میکنن در فرهنگ، اینا دخالت میکنن در باورهاشون، دخالت میکنن در اقتصادشون، دخالت میکنن در روابط اجتماعیشون، دخالت میکنن، سیاستهاشون رو به عهده میگیرن، در مشت میگیرن. اون وقت نتیجه این میشود که این درون مجتمع اسلامی و امت اسلامی چون هویت واحدی وجود ندارد، دعوا به وجود میاد، جنگ به وجود میاد، تنافر به وجود میاد، عدم تفاهم به وجود میاد. این میشه. امروز دنیای کفر در صدد مضمحل کردن و نابود کردن این هویت است. هرچه که از این هویت باقی مونده در هر نقطه ای از دنیا، اینو میخوان از بین ببرن. این یک اصل اسلامی است. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله فقد استمسک بالعروة الوثقی لا انفصام لها والله سمیع علیم. این یک حقیقت. این حقیقت رو ما اگر چنانچه درست بفهمیم، به اون پابند باشیم، اون رو دنبال کنیم، اون رو به صورت یک فهم عمومی در جامعه اسلامی و امت اسلامی در بیاریم، شما ببینید چه تحولی اتفاق میفته. شما ببینید همین یک حقیقت که صدها حقایق از این قبیل در قرآن وجود داره، همین یک حقیقت شما ببینید چه تحولی در دنیای اسلام به وجود می آورد. اگر همین یک امر را، همین یک معرفت را درست بفهمیم و باور کنیم و گسترش بدیم، ببینید چه اتفاقی میفته.